پرسود اما ناشناخته. خواهران کارآفرینی که برای اولین بار در استان مرکزی اقدام به پرورش زالو کردند. به اتفاق با سرمایه 15 تومانی این کار شروع کردیم و با درآمدی حدود ماهی 2 تومن و وقت 2 ساعت انجامش میدیم. پرورش و تکثیر دو فاز جدا هست که پرورش تو طی 6 ماه جواب میده تو 100 درصد سود و تکثیر فاز 2 ساله هست با 300 درصد سود. انواع زالو و شرایط نگهداری آن. ما دو نوع زالو داریم، زالوهای طبی و غیر طبی، که زالوهای طبی مشخصات ظاهری دارن، از سبز کمرنگ تا سبز پررنگ. غذادهی با استفاده از گیاهای تالابی داریم، میتونیم از یه سری کوزه ها استفاده کنیم که کلور آب رو بگیره. زالو جراح کوچک و هوشمندی است. روی بدن بیمار که میافتد اندکی خون میمکد و در عوض 120 ماده مفید وارد بدن میکند. معمولا در بیماری هایی که ناشی از گرفتگی عروق و مثلا مثل تنگی کانال، مثل بسته شدن عروق های قلب که حالا عوارض ناشی از عمل قلب باز، حتی آنژیوگرافی رو ما میتونیم از این جلوگیری بکنیم. در کل کشور 20 مرکز پرورش زالو موجود است که هر کدام قابلیت پرورش حداقل 30,000 زالو را دارند. کشورهای مثل روسیه، آذربایجان، فرانسه که پیشرو هستند در این زمینه، صادرات زالو و درآمدی که این سه کشور دارن تو بحث تکثیر و پرورش زالو از درآمد نفتی ما هر کدوم خیلی بیشتره. هر زالو را دونه 8 تا 11 دلار دارن صادر میکنن. زالو در ایران از 1200 تومان تا 6000 تومان به فروش میرسد. این آبزی ها رو به غیر از این که در این محفظه های پلاستیکی میشه پرورش داد، حتی در آکواریوم و حوضچه های کوچیک هم قابلیت پرورش